برای بافت این رومیزی بسیار زیبا من دارم از نخ مرسریزه استفاده می کنم. قلابم قلاب شماره 2.5 هستش. در ابتدای کار برای این رومیزی من حلقه جادوییم رو با 4 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 میام از این قسمت به این شکل میگیرم و بس میزنم. داخل این 4 زنجیره رو ما باید با 8 تا پایه کوتاه پر بکنیم. پس میرم داخل و شروع میکنم به بافت 8 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میام به اولین پایه بستم رو میزنم. حالا میرم داخل این قسمت و شروع میکنم به زدن 16 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 تا 16 تا. خب من 16 تا پایه کوتاهم رو زدم. میام این قسمت بستم رو میزنم. 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند. میام همینجا 5 تا پایه بلند میزنم. میخوام پاپ کورن ببافم. 3 4 و 5. حالا میام از 1 2 روی سومی به این شکل میگیرم و پاپ کورنم رو میزنم. 2 تا زنجیره میزنم. 1 2 خونه رها میکنم. میام روی 1 خونه رها میکنم. میام روی دومی. دوباره 1 5 تا پایه بلند میبافم. میخوام پاپ کورن ببافم. 3 4 و 5. دوباره میام از این قسمت اولین پایه بلند به این شکل میگیرم و پاپ کورنم رو میزنم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. یه دونه رو رها میکنم. میرم داخل بعدی. به همین ترتیب تا انتها میبافم. به انتها رسیدم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پاپ کورن و فضای 2 زنجیره هم 8 تا. میام به این بالا سر این پاپ کورن به این شکل میگیرم و 1 بس میزنم. یه تک زنجیره میزنم. میرم دور این پاپ کورن و 1 پایه کوتاه میزنم. 8 تا پایه کوتاه شد رج 1، این شد رج 2، این شد رج 3، پس رج 4 رو داریم شروع میکنیم. میام حالا روی این فضای 2 زنجیره 4 تا پایه کوتاه میبافم. میام بالا سر این پاپ کورن به این شکل میگیرم و 1 پایه کوتاه از جلو میبافم. دوباره میام تو این فضای 2 زنجیره و 4 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره میام روی این قسمت به این شکل میگیرم و 1 پایه کوتاه تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه. من به انتهای رج 4 رسیدم. حالا میخوایم رج 5 رو شروع بکنیم. میام به این قسمت بالای این پاپ کورن بس میزنم. همینجا میام 3 تا زنجیره میزنم معادل 1 پایه بلند. دوباره همین داخل 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که بشه 3 تا. 2 تا زنجیره میزنم. میام 1 2 3 4 تا پایه کوتاهی که روی این فضای زنجیره زده بودیم رو رها میکنیم و میام بالا سر این پاپ کورن و دوباره 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم.
میام اینجا 1 2 3 4 تا رو رها میکنم. دوباره میام این قسمت بالای پاپکورن و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. دوباره 2 تا زنجیره و به همین ترتیب تا انتهای رج ادامه پیدا میکنه. خب به انتهای رج رسیدم. 3 تا پایه‌ام رو زدم، 2 تا زنجیره و میام به 1 2 سومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام روی این 3 تا پایه به این شکل عمل کنم. درجه 6 میام 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل 1 پایه بلند برجسته. میام روی پایه بلند وسط 2 تا پایه بلند برجسته میبافم. 1 2. میام روی این پایه بلند 1 پایه بلند برجسته. به این شکل بافته میشه. 3 تا زنجیره میزنم، یعنی در واقع اینجا الان شد 4 تا پایه بلند برجسته. میام روی اولی 1 پایه، روی بعدی 2 تا پایه و روی آخری 1 پایه بلند برجسته از جلو. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت تا انتهای رج 6 به این شکل ادامه میدم. به انتهای رج 6 رسیدم. 3 تا زنجیرم رو میزنم، میام به این قسمت 1 بست میزنم، 1 تک زنجیره و بعد میرم اینجا 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل 1 پایه بلند برجسته. میام روی دومی 2 تا میبافم پایه بلند، 1 و 2. روی سومی هم به همین شکل 1 و 2. روی آخری 1 دونه. پس ما اینجا تعداد پایه های ما تبدیل به 6 تا میشه. 1 2 3 4 5 6. میام دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت. دوباره روی پایه اول 1 دونه پایه به صورت تک، روی دومی 2 تا پایه بلند برجسته میبافم، روی سومی هم 2 تا و روی آخری 1 دونه. دوباره 3 تا زنجیره و به همین ترتیب تا انتهای رج 7 میبافم. به انتهای رج 7 رسیدم. 3 تا زنجیرم رو زدم در انتهای کار. میام به دومی زنجیره این قسمت بستم رو میزنم، 1 تک زنجیره و میام این قسمت اولین پایه به این شکل میگیرم، 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره. این اولین پایه. 3 تا پایه به این شکل میبافم. درجه 8 2 تا زنجیره میزنم، میام 3 تا پایه بعدی رو میبافم. 1 2 و 3. 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت 1 2 3. 6 تا داشتیم دیگه، یعنی تقسیم بر 2. 3 تا رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام 3 تا پایه بلند برجسته بعدی رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم و ادامه کار. به این شکل رج 8 هم بافته میشه. به انتهای رج 8 رسیدم. میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم. میخوام رج 9 رو شروع کنم. باز 1 تک زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه کوتاه از رو و 2 زنجیره. دوباره میام روی 3 تا پایه بلند برجسته در رج 9 میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این فضای 2 زنجیره 1 پایه بلند، دوباره 2 زنجیره و میام 3 پایه بلند برجسته از جلو رو میبافم.
دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت دوباره روی پایه اول یه دونه، بعدی 2 تا و بعدی 3 تا، 2 تا زنجیره، میام توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند و دوباره 2 زنجیره و 3 تا پایه بلند برجسته رو میبافم. سه تا زنجیره میزنم و دوباره ادامه کار و کار به این شکل در میاد. به انتهای رج 9 رسیدم، میام روی این قسمت روی سومین زنجیره به این شکل میگیرم و بستم رو میزنم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام همین قسمت پایه کوتاه و 2 زنجیره. برای رج 10 روی 3 تا پایه بلند برجسته 3 تا پایه بلند برجسته میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، پایه بلند تکم رو 4 تا میکنم. پس 1 2 3 و 4، 3 تا زنجیره میزنم و میام 3 تا پایه بلند رو میبافم. کار به این شکل میشه. دوباره میام این بار 2 تا زنجیره میزنم، 3 تا پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، تک پایه بلندم رو تبدیل به 4 تا میکنم. 1 2 3 و 4، 3 تا زنجیره میزنم و دوباره 3 تا پایه بلندم رو میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم و ادامه کار. پس رج 10 هم به همین شکل میشه. به انتهای رج 10 رسیدم، میخوام رج 11 رو شروع بکنم. میام این قسمت بستم رو میزنم، یه تک زنجیره، میام این قسمت پای کوتاه رو میبافم و دوباره 2 زنجیره. برای رج 11 3 تا پای بلند برجستم رو میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این 2 تا پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم. این 1، روی بعدی هم 2 تا، 3 تا زنجیره میزنم و دوباره میام 1 2 تا پایه بلند برجسته، روی بعدی هم 2 تا پایه بلند برجسته. پس 3 تا پایه بلند برجسته رو میبافم، 3 تا زنجیره، میام روی 2 تای اول 2 تا، یعنی میشه 4 تا، 3 تا زنجیره، اینجا هم 4 تا پایه بلند برجسته. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، 2 و 3 و میام روی این قسمت 3 تا پایه بلند برجستم رو میبافم. یه تک زنجیره میزنم و دوباره ادامه کار. 3 تا پایه بلند برجسته، 3 تا زنجیره و دوباره همین کار تکرار میشه. پس فاصله بین گلها تک زنجیره شد و این قسمت هم دوباره روی 2 تای اول 2 تا پایه بلند برجسته که میشه 4 تا، 3 تا زنجیره و دوباره روی این هر کدوم از اینها 2 تا، دوباره 3 تا زنجیره، 3 تا پایه رو میبافم و فاصله یه تک زنجیره. به انتهای رج 11 رسیدم، میخوام 12 رو شروع بکنم. میام به دومین زنجیره، بستم رو میزنم. در رج 12 میخوایم
روی این قسمت کار انجام ندیم. پس میایم روی قسمت دوم، روی پایه دوم بس میزنم، یه زنجیره میزنم، میام به این شکل یک پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته از جلو. روی بعدی هم یک پایه بلند برجسته که میشه 2 تا. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی پایه اول 2 تا میبافم از 4 تا پایم. پس روی پایه اول 2 تا، روی 2 تای بعدی یه دونه به صورت تکی روی هر کدوم میبافم. روی آخرین پایه 2 تا میبافم. پس ابتدا و انتهای کار رو 2 تا میبافم. در واقع پایه های من به 6 تا میرسه. میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میرسم به این قسمت، میام اینجا روی پایه اول 2 تا میبافم، دوباره رو پایه بعدی به صورت تک یه دونه، بعدی یه دونه و روی آخری 2 تا پایه. 3 تا زنجیره میزنم. ببینید کار رو به این شکل شد. میام روی 2 تای اول به صورت تکی یک پایه میبافم. حالا میام این پایه و این پایه رو با هم به صورت نیمه میبافم و بعد یکی میکنم. حالا میام 2 تا پایه بعدی رو به صورت تک میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم و همین کاری رو که اینجا تکرار کردم رو این قسمت تکرار میکنم. کار به این شکل میشه. پس تا انتها من به همین شکل رج 12 رو ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. به انتهای رج 12 میام روی این قسمت به این شکل میگیرم، روی بعدی هم به همین حالت و بعد یکی میکنم. میام به این قسمت 2 زنجیره بستم رو میزنم. برای رج 13 دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه کوتاه، این بار یه دونه زنجیره میخوام با هم این 2 تا رو یکی بکنم. پس به صورت نیمه و بعد یکی. 3 تا زنجیره میزنم، میام روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم. روی بعدی به صورت تکی 5 تا به این شکل میبافم. 3 4 و 5. پس فقط قسمت اول رو من 2 تا میبافم. حالا میام تو این فضای 3 زنجیره 3 تا پایه بلند 2 و 3. حالا میام اینجا دوباره روی 5 تای اول پایه بلند برجسته از جلو 2 3 4 5 و روی آخری 2 تا. ببینید به این شکل. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت، میام روی اولی یه پای بلند برجسته به صورت نیمه، روی دومی هم به این شکل. این رو کاری ندارم، میام روی، یعنی به این یکی شدن کاری ندارم، میام روی چهارمی به این شکل، پنجمی هم همینطور. الان 5 تا دونه روی قلاب دارم با هم یکی میکنم. کار رو ببینید به این شکل میشه. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره روی اولی 2 تا، 5 تای بعدی به صورت تک داخل این فضای 3 زنجیره 3 تا پایه بلند، دوباره اینجا 5 تا پایه رو میبافم و این قسمت آخری رو 2 تا میبافم. 3 تا زنجیره، این 4 تا رو با هم یکی میکنم و اینجا ما الان 2 تا و 5 تا 7 تا، 7 تا و 7 تا 14 تا، با 3 تای وسط ما الان 17 تا پایه روی این قسمت داریم. پس تا انتهای رج من به همین شکل ادامه میدم.
به انتهای رج 13 میرسم. میام این قسمت رو هم به همین شکل میگیرم. دوتای اول یکی، این قسمت رو هم که یکی کرده بودیم میام اینجا به این شکل میگیرم و بعد همه رو با هم یکی میکنم. حالا میام توی این فضای 3 زنجیره بس میزنم، 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه هم اضافه میکنم. پس توی این فضاهای 3 زنجیره ما 3 تا پایه بلند میبافیم. حالا میرسم به این قسمت. میام ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه داریم. این آخری رو نمیبافم. در واقع 6 تای اول 1 2 3 4 5 و 6. این قسمت باقی میمونه، نمیبافم. حالا میام 4 تا زنجیره میزنم روی این 3 تا پایه. رو پایه اول 2 تا میبافم، 1 و 2. این پایه رو نگه میدارم، رو پایه سوم هم 2 تا میبافم. به این شکل. حالا 4 تا زنجیره میزنم. این از این 7 تا این یه دونه رو نگه میدارم، میام روی 6 تای بعدی پایه بلند برجسته میبافم. 2 3 4 5 و 6. روی این 3 تا زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. روی 3 تا زنجیره بعدی هم 3 تا پایه بلند. دوباره میام این قسمت. دوباره میام اینجا 6 تا رو میبافم، روی پایه آخر نمیبافم. 4 تا زنجیره میزنم مثل اینجا. دوباره رو پایه اول 2 تا، تکی رو نمیبافم، رو پایه بعدی 2 تا، دوباره 4 تا زنجیره. دوباره میام این قسمت، این یه دونه رو نمیبافم، میام 6 تای بعدی رو میبافم و روی این فضاهای 3 زنجیره هم 3 پایه بلند. به همین ترتیب تا انتهای رج 14 به این شکل میبافم. به انتهای رج 14 رسیدم. اینجا 3 تا پایه‌ام رو میزنم، میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوایم رج 15 رو شروع بکنیم. میایم از همینجا یه تک زنجیره میزنم. میخوایم پایه های بلند برجسته ببافیم. 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل 1 پایه بلند برجسته. 6 تا رو به همین شکل میبافم. پس 2 3 4 5 و 6. یه دونه پایه رو رها میکنم، 2 تا پایه بعدی رو به صورت نیمه میبافم و یکی میکنم. حالا میرسم به این قسمت. میام 4 تا زنجیره میزنم، 3 و 4. میام این قسمت 2 تا پایه بلند میبافم. پس 1 و 2. میام ما بین این 2 تا پایه میام این وسط 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام این قسمت 2 تا پایه بلند. پس به این شکل میشه 6 تا پایه بلند این قسمت. 4 تا زنجیره میزنم. دوباره میام اینجا میشه قرینه این قسمت. پس میام روی 2 تای اول به این شکل میگیرم و یکی میکنم. حالا میام 1 دونه رو نگه میدارم، میرم 6 تای بعدی. 1 2 3 4 5 و 6. به این شکل الان این قسمت تمام شد. حالا
اینجا ما الان میخوایم دوباره گل بعدی رو شروع کنیم. یه پایه یه تکه بلند میبافم. خب ببینید دوباره تکرار میکنم. 6 تای اول رو به صورت پایه های بلند برجسته از جلو میبافم. 2 3 4 5 و 6. یک پایه رو رها میکنم، میام 2 تای بعد رو میگیرم و یکی میکنم به این شکل. حالا 4 تا زنجیره میزنم یا میرسم به این قسمت. روی این زنجیره 2 تا پایه بلند میبافم. ما بین این 2 تا پایه میام 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 و 2. دوباره میام روی این قسمت زنجیره 2 تا پایه بلند میبافم. 4 تا زنجیره میزنم. دوباره میام این قسمت شروع میکنم به یکی کردن پایه ها 2 تا. دوباره این پایه رو جا میذارم، میام 6 تا پایه بعدی رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میام این قسمت یک پایه تک و دوباره گل بعدی و کار به این شکل در میاد. پس تا انتها به همین شکل من ادامه